دوستا و قومای گل سلام. پیشنه ویدیو که ما ریکارد کردم درباره سوریه که من یزم گفتم که دو مفروضه رو بیان کردم که چرا مطلب شورای سوریه قصد تیزی در او کسته سقوط منه اوتم تبالی حکومتی بشار اسد کسته سقوط نکرده بود. دیگه ما ویدیو که ما ریکارد کردم اپلود کردم از وقت که در شیر کدو شروع کردم او زمان کسته حکومتی کسته سقوط کرد. خب به هر حال دزی دو سه روز که تیر شد ما میخواستم ویدیو ریکارد کنم لیکن از خاطر مصروفیت کسته نتونستم. به هر حال چند روز لیت کسته این حال ما میخوایم یک دانه ویدیوی دیگه کسته دوباره زی ریکارد کنم. البته پیش از ریکارد کدو باید دوستار ما بگم که شما کسته چرکی بسیار بسیار اهم موضوع یعنی مطلب ضرورت گفتو ازمنی است که این واقعه کسته یک تاریخ ساز واقعه است. از خاطر ازی ضرورت گفتو ازمنی که شما کسته هزارها اگر ما هزارها اگر نباشه کم از کم شما صدها تجزیه کسته در مختلف طریقه کسته در صورت ویدیو در صورت تکست کسته شما در سوشل میدیا در مین استریم میدیا خلاصه شما در هر زبان که شما تو کنین در هر تیوی چینل تو کنین هر میدیا که شما تو کنین ضرور کسته درباره زی تجزیه و تحلیل کسته موشه دیگه زردی شاید قسکلو هر انگل چی قسکلو تجزیه و تحلیل درو موشه که زردی ویدیو ریکارد کدو از ما کسته نبود لیکن ما نمیخوایم کسته مقصد زی ویدیو نیست که ما مطلب یک تجزیه و تحلیل اضافی کنم و وقت شمار کسته ضایع کنم. نه مقصد زی ویدیو کسته ای است که ما میخوایم شمار کسته در عنوان آزمایش ذهنی کسته ایره توخ کنین مطلب در عنوان یک چیلنج کسته توخ کنین مثلا کسته در عنوان ازی که چرکی وقتی که شما مختلف تجزیه و تحلیل که ما دیگه د بنیاد ازی که مطلب تو طرفداری کدام تیم استه چرکی یالی مطلب سوشل میدیا که وطن واقعات دنیا که میشه اوی که او جایی که د مردما کی ذاتی زندگی مردما کی اثر انداز نمیشه مردما نارملی او رنگ تیم فوتبال ور کسه تو اون که مطلب تو حمایتی کدام تیم استه یا مخالف کدی کدام تیم استه یا دیگه زبان د زبانی حب و بغض ولا کسه تو لیکن معاملات جیوپالیتیکس کسته بسیار سیریس است مو بخای نخای هر جای دنیا باشی دایرکتلی یا این دایرکتلی او ضرور د بلی ذاتی زندگی از مو کسته اینفلوئنس مون امز خاطر و دوم همونطور که ما گفتم مطلب یک آزمایش ذهنی از خاطر روزو میگم که مطلب یه چیزار که آدم معاملات را که تو غمونی چرکی این معاملات کسته صرف ده حد لوکل نیه یعنی مثلا صرف ده حد سیریانس کسته نیه است منی زی اینترنیشنل اکترز کسته شامل است یا حساب کنی که مطلب دنیا کی شاید لفظ شما کالو شنده باشن که از منی ترانزیشنل استیج کی تیر میشه هر لیولی طاقتا کسته اونا کوشش نکی مطلب خودون خوره او تر خودون خور د حسابی از د زبان از رگی خود خور بگی دیگه مطلب خود خور او تر درو برابر مونن یا مطلب خود خور در ریپوزیشنینگ مونن که اونا کسته بیتنه مکسیمم فایده بال کنه و نقصان را کسته کم مینیمایز کنه یعنی مطلب نقصان اگر نقصاناتی که مشه چر که هر ری آردرینگ که مشه هر وقت که نظم که نظم کسته ترتیب شی تبدیل که مشه در او زمان خو لازمی است که نقصانات هم است مطلب خطرات هم طرف است مایا و فایده هم کسته هست دیگه این مطلب او آدمای فایده بال نه یا او قومای فایده بال نه یا او ملکای زیاد فایده بال نه که اونا برای این چیزا تیار است و او قومای کسته زیاد نقصان بال نه یا اون مردم زیاد نقصان بال نه که برای این چیزا تیار نیست یا این چیزا کسته سرسری از نیاز سرسری کسته توقنه دیگه شما همونطور که شما در جریان هستین شما کسته نیوز رو فالو کنین یعنی شما اوش کدین مطلب شما اگر خالی رول اکترار اگر توخ کن د عنوان مثال کسته اسرائیل شما توخ کدین گاه کسته تا کی چیزا شد ایر د عنوان موقع کسته توخ کد دیگه که قد سوریه که مثلا اینا یک جنگ بندی که داشتن و جنگ بندی کسته एकदम ختم کرد چرکی اونجا حکومت نیه برای دفاعش کسته एकदम بلی گولان هایتس هم از گولان هایتس کسته درو پیش ماید درو کوشش نکنجی دروزیایی که در اونجا است که اونا مثلا کسته حمایتیش هم در زیگر لیاز است اونا مطلب تای بغل بگیره و کوشش نه مطلب توغ مونه دیگه که مطلب تا چی حد رو اونا کسته پیش رفته میتن تا چی حد رو اونا کسته زمین گرفته میتن و مو چانس رو کسته اونا اوش که دیگه هر چقدر که دفاعی طاقت که مطلب سوریه داشت مطلب در عنوان یک استیت در عنوان یک ملک دیگه اور کسته درو ختم مونه مطلب ایر فورس شرکسته ختم کرد ایر دیفنس سیستم ختم کرد نیوی شرکسته ختم کرد دیگه طاقتی که مثلا توپخانه که مو میگی اونار کسته تقریبا درو ختم مونه فوج سوریه خموتر کسته دیسبند شده
دیگه مثلا کسته توخ مثلا ما خالی بعنوانے چیزام گم یامت مثلا کسته ترکیه در کوشش نکی مثلا کردار دیس پایش کسته جمع کنه. خب به هر حال یه چیز است، این نیوز است که شما تمام شم کسته مینگرنین میشنوین زردی بیان کدو ازمانی زرد ریپیت کدو ازمانی کسته ایزیای وقت شما موشه. خب اینجا آزمایش ذهنی چیز است. آزمایش ذهنی شما کسته دزی صورت کسته توکن چرا که مردما اگر شما تجزیه توکن مردما کسته زیادتر که تجزیه من مگه کی فایده بال کرد کی نقصان بال کرد. باز اینجا دراو کسته شما شاینده باشین که مگه تمام زیاد نقصان کسته ایران بال کرد، تمام زیاد ازو بعد کسته روس نقصان بال کرد، لیکن تمام زیاد فایده کسته اسرائیل بال نه، دویم کسته ترکی بال نه، از بعد کسته سیوم چیزا کسته امریکا کسته درو بالنه. لیکن صحیح مثلا کسته تجزیه شما شندین ما نمیخوایم کسته اونا ریپیت کنیم، شما کسته آنلاین کسته چیزا کسته توغمه تنین که مثلا فایده کی مونه اونا کسته کدام ریشنالایزیشن برای استعمال نه مثلا کسته اور چی رنگ اون ریشنالایز منه فایده و نقصانات تر کسته شما مثلا این چیزا کسته توغمه تنین. خب در عنوان آزمایش ذهنی که مثلا ما برایشون گفتم وی است که مطلب اگر انسان خودی واقعاتی که شده اگر امور تو یک لحظه بریک گرفته مثلا کسته کم فاصله گرفته کم مطلب آدم قد دماغی ٹھنڈا دو زبان اردو که میگه مطلب قد دماغی آرام قد دماغ ریلیکس بغیر حب و بغض کسته اگر تو توخ کنی واقعات را که شده منیزو مثلا کسته چند چیز بالکل واضح هستین. خب ما کسته شمارمون مطلب ده شمارش مزوازو شما خودون شما توخ کن که شما آیش موم دزو نتیجه میرسین یا مو دزو نتیجه ما میرسیم یا نه شما مثلا کسته دگو مختلف نتیجه میرسین. چرا که ذهن انسان کسته وایرینگش مختلف است، دیگر کس لاجیکش کسته مختلف است، ریشنالایزیشن کسته مختلف است. میتونه دزو نتیجه که ما میرسیم ما میتونه غلط باشیم، شما دزو نتیجه که شما میرسین شما میتونه صحیح باشین. یا مثلا میتونه 50-50 کسته باشه، بعضی حصایی که ما نتیجه میرسیم بعضی حصایش نتیجه با صحیح باشه غلط باشه امیتر کسته قد شما کسته. به هر حال موری کسته مثلا کسته او نکاتی که باید نوتیسیبل که انسان کسته بیشتر منیزو نوتیس کنی. اول این است که منیزو فوج سوریه جنگ نکرد، حقیقت چیه نمیسته. حال دیگه مثلا کسته منی داروز کسته یعنی شما مثلا کسته ازی پیش که 2011 که مثلا که شده دیگه تا 4 سال را کسته فوج سوریه بغیر از که ایران بای بغیر از که روس بای تنایخ مثلا کسته جنگ کردن. باوجود ازو که مثلا کسته منی زو ترکا و عربا و امریکا کسته یوروپی ملکا کسته خوب اکتیولی مثلا کسته پارتیسیپیت کرد پس پشتی ریبلز را کسته یا پس پشتی دهشتگرد هرچی که موگی اونار کسته گرفته دیگه فوجی سوریه کسته تا 4 سال را واقعا کسته چیزه کرد. بعد از 4 سال که متو خود ثابت کرد که میتونه از بعد کسته ایرانیا و روسا کسته دمنیزی امادو کسته شروع کرد دیگه. این حالی که پس پشت چیزو ایران هم بود مثلا کسته سوریه هم کسته بود چیز روس هم کسته بود و فوجی کسته مثلا تایم هم داشت که خود ری ارگنایز کنه ری سپلای کنه کسته ریست کنه دیگه دزی دوران خو مثلا کسته علاقم کسته د پیش کلو مطلب تجربه جنگیم کسته داشتن دیگه مثلا کسته ای سنس نمیده دماغ هیچ کس کسته چیزا نمیشه. صحیح باز مردم هم گیار کسته چرا که اونا تنخواهش کم بود، کرپشن کسته زیاد بود، هر چقدر تنخواهش کم باشه هر چقدر کرپشن باشه کم سے کم هر چقدر که فوج چیزا باشه کم سے کم یک حصه فوج سوریه ضرور کسته کامبیت ریدی بود، یعنی مثلا کسته اونا برای جنگ کسته تیار بود. یک حصهش بود که مثلا اونا کسته ایدئولوژیکال بودن، یک حصهش که مثلا اونا نظریاتی بودن، یک حصهش که واقعا کسته بگی وطن پرست بگی پارتی پرست بگی نظریه پرست بگی یا مثلا کسته خاص طور پر مردمایی که مثلا منیزو عیسایا بودن یا مثلا کسته علویا کسته بودن دیگه اونا خام جذبه داشتن که مثلا کسته جنگ کنن یا چیزا کنن دیگه. ای که مثلا که تو میگنی مو هیچ جنگ هیچ نموشه از طرف هیچ گروپ کسته هیچ رزिस्टेंस نموشه هیچ فکشنی فوجی سوریه که نموشه. ای کسته د انگلیزی رو میگه کسته ریز آی بروز کسته این مثلا قاشار کسته بالبال نه یا د دیگه زبان ازرگی گرمو بگی مثلا گوشا کسته شیخ میشه یا کسته موی کسته شیخ میشه، یعنی تو د الرت میشه کی چرا مطلب تو کسته برای اکسپلینیشن پس تنخواهی کم کسته اکسپلین نمیتونه کنه. چرا که از پیشم کسته فوجی سوریه تنخواهش کم، فقر کسته کم نمیتونه. شما یمنی عروش کردن که ده حد فاقه و ده حد فقر قچپلی
قد از لونگیایی که اونا داشتن پراپر یونیفرم لانه، قد پراپر یونیفرم پراپر بیگ لانه در اگر شما هوشیار کست، اگر شما کست شما توخن دیگه قد یک لونگی و قد چیزه قد یک ساده سبک اصلا کست اونا فرست کلاس قد سعودی عرب جنگ کردن، قد فوجیایی که مطلب قد متحده عرب امارات بودن یا مطلب مصری ها فرست پوشتی بودن، مثلا کلو کامپلکس چیزا را کست جنگ کست اونا کردن دیگه. فقر اکسپلین نمونه کست اگر تو بگی مثلا اینا چیزا کست جذبه جنگ نداشتن، ای کست اکسپلین نمونه. کرپشن کست اکسپلین نمونه سوای ازی که مثلا کست آردر از بالا ماده باشه، سوای ازی که مثلا کست خودی فوجی سوریه کست چیزا کده باشه نامش چیز است. خال بعض مردم هم گیار نار میتونه ترکیه کسته و اسرائیل کسته و امریکا کسته میتونه جنرالایز نار کسته برایب کده باشه، مطلب مثلا کسته و رشوت داده باشه، خریده باشه تا یک حد را اکسپلین مگم که مثلا کسته تمام 100% از نا کسته کرپت نبودن که سی از نا کسته ضرور تر بودن که قد زو بعثی نظام که مو بگی یا مثلا قد عربی نظام عرب نشنالیزم که مو بگی یا فر مثلا قد کم سے کم قد ازو علویایی که مثلا چیزی بودن قد زو کسته وابسته بودن، مثلا کسته جذباتی تعلق داشتن، نظریاتی مثلا تعلق داشتن، اونا لازمی است که اونا جنگ میکنن. پسی که مثلا ما درو میگنی 100% مردم جنگ نکردن، ای مثلا کسته دیگه ای آیبروز رمونه نالی نیمی کسته آزمائش ذهنی است که خو اگر فقر نمونه، اگر فر مثال کرپشن اکسپلین نمونه، اگر فر مثال یگو چیز دیگه کسته اکسپلین نمونه، خو ای چیز کسته ایر میتونه اکسپلین کنه. بعضی هم گیارو کسته نه نو تکنولوژی او نه اینج د غول ماده مثلا مواصلات سیستم از نه کسته د غول چیز نه اینا کسته اکسپلین نمونه. خب مواصلات د بال لیول شونه لیکن د لو لیول فوجای شسته جذبه شما جنگ کنه دیگه. نال مثلا کسته ای چیزا کسته شما د بنی بلام بش کردن که کمیونیکیشن سیستم ختم شد یا یک بلوک چیزیش کسته و پیجر ولا دماغک شد چی ماش دستدن ناخوناش کسته کشتن، لیکن تو کسته اونا یا یک بلوک لیدرشپ کسته کشتم شای نه کسته دوباره ما پس او چیز اکسپلین دیگه. نال مثلا کسته بریزی خو یک چیز واضح است بریزی اکسپلینیشن ازی کسته یک چیزی که مثلا دماغ از ما مطلب بریز ما کسته که ما مطلب کوشش نم که اکسپلین کنم، مطلب و اکسپلینیشن د دماغ از ما و ما شندم یک چند نفر دیگه هم کسته مطلب انزیالا کسته اونام دماغ از نام کسته انزیالا مطلب امو اکسپلینیشن بریز نا کسته کنوینسینگ است، مطلب قائل نه اونار کیار آن اینی مطلب بسیار پلازیبل است. خو او اکسپلینیشن چیز است مطلب شما هم سوچ کن آیا شما مطلب میتونین قبول کنین مطلب اکسپلینیشن که نال ما میدم وضاحت که ما میدم، یا شما شاید قبول نکن، شاید شما کسته از خود گو مختلف مطلب چیز داشته باشین. به هر حال یک آزمایش ذهنی است. خب اکسپلینیشن چطور است، وضاحت ازی کسته چطور است. خیال منی ازی کسته شما میگنید که کتا اکترا را کرم مثلا کسته مو منیزی توخ کنی خو منیزو ترکیه است. شما خبر استن که ترکیه کسته مثلا اینجی دو گروه کسته منی ترکیه اگر مو بگی مطلب یا مو تر بگی که دو مفادی ترکیه. یک مفاد چیسته که مثلا کسته چرکی یک کلان حصه ترکیه کسته کرد نشین است و اونا بسیار از دیر زمان کسته میخواست که از ترکیه خودن خورا جدا کنن، آزادی حاصل کنن. دیگه ترکیه کسته کردایی که مثلا کسته دمنه شمالی سوریه استن اینار برای خطر حساب منه دیگه. یک ترکیه میخوای کسته کردا کسته از غول پس شونه تا که مثلا کسته ای تریت کردیش کسته از منیزی ختم شونه. خو یک گروه دیگه است که اونا مطلب اسلام گرایش است یا فر مثال کسته اونایی که مطلب خلافت عثمانی کسته دوباره میخوای اونا میگه یاری زمینای از مو بوده دور عثمانی کسته ای زمینا کسته پر از مو بوده اینا کسته باید دوباره حصه ترکیه شنه دیگه. مثلا کسته کم سے کم عثمانی ولا خواهش کسته کم مثلا زیاتر مثلا کسته ناقابل عمل است، لیکن کم سے کم اولنیش که مثلا اینا بگیر کردیش تریتر کسته که مو پس کنی ایش مثلا بسیار قابل عمل است. از خاطر ازی قابل عمل است که اگر ترکی صرف خودتو دزی حد لیمیت میله مثلا ایران هم طرفدارش میشه، مثلا کسته روس هم کسته طرفدارش میشه و وجهش کسته معلوم دار است. شما خبر استن که کردیش ولا تریت کسته هم برای ایران هم است هم برای عراق هم است.
و چرکی اونا مثلا پس پشت از نار امریکایی سپورت نبازی کسته برای روسا هم کسته قابل قبول است. خب یک اکتر کسته مونج کسته گفتی ترکیه است، دویم نه اکتر کسته اینجا ایران است. خب سیچویشن ایرانی ترسته که ما من پیشنه ویدیو هم کسته کم اکسپلین کردم که دمانی زی کسته که حال مثلا اینا خلاف اسرائیل که مثلا اینجی جنگ که شده اول خو این دایرکت کسته جنگ شده نه شما خودون شما خبر هستن که مثلا اگر حماس بود از بعد کسته حزب الله کسته دمانی شامل شده. حال دیگه منی زو ایران کسته اینجی کسته دو کلان کمزوری کسته ده اینجی منی زو داشتن. دیگه یک کلان کمزوری ترسته که مثلا اینتلیجنس والا کسته شما خبر هستن که در میدان اینتلیجنس کسته اسرائیل زور بود دیگه شما خودون شما نیوزر کسته که فالون شما خبر هستن که منی زو کسته جنرال ایرانی کسته کشتش دمانی خودی دمشق کسته دمانی خودی سفارت ایران زدشت و علاوه زو کسته یک بلوک آدمایز نه کسته دمانی خودی سوریه کسته کشتش بزموتر کسته دمانی لبنان کسته شما میگرین که منی لبنان کسته یک بلوک کسته لیدرشپ حزب الله کسته تقریبا ختم شد، یک بلوک کسته لیدرشپ فلسطینی گروپ را کسته منی زو کسته ختم کرد. نه صرف ده حد ایران و ده حد لبنان و سوریه کسته ماندد بلکه مثلا ده خود ایران رفته دیگه. مثلا پیش صدر ایران که منی زو قد وزیر پیشنه صدر ایران قد وزیر خارجیش که کشته شد دیگه والو تبال اکسپلینیشن نماده یک اکسپلینیشنی پلازیبلی است که مثلا کسته اور از مطلب کسته علمو خبر نی دیگه مطلب شما میتن دینوان سازشی تیوری کن لیکن یک چیز کنفرم است که مطلب صدر ایران قد وزیر خارجیش کسته یک جای کی دمن هلیکوپتر کریش کسته کشته میشه دیگه یک مطلب بلیم کسته طرف اسرائیل است مای دیگه. و دویم گبی است که دمانی خودی پایتخت ایران شما وش کردن که اسماعیل هنیه کسته کشته میشه دیگه. منال مثلا از لحاظ اینتلیجنس والا اسرائیل کسته اینی که د کشتو مایه که مثلا لیدرشپ را کسته منیزی بکشه دیگه. برای ایران هم برای سوریه هم کسته مطلب خطره بود که نیکست اگر گوتیم کسته اینا اسد را میتنیست کسته از غول بکشه. اگر فر مثال حکومت سوریه هم بود، ایرانی هم بود، روسا اینجا بود، اسرائیل کسته میزد یک دفعه سوریه اسد را خود چی مکشت بس پس پشت اسد کیمون بود. پس او کسته اینجی یک جنگی که مثلا بر سری تصاحب قدرت دمنی خودی سوریه کسته اینجی کسته شروع شد که منی زو کسته علویه هم بود، مسیحیه هم بود، مطلب خودی حکومت سوریه هم کسته منی خو د سری قدرت جنگ کرد از این طرف دهشتگردای وهابی کسته اونام بود دیگه. یک کسته بسیار کامپلکس مشد چرا که اگر ایران هم اونجی دغول بود، روس هم دغول بود، اونا کسته مجبور مشد دستاندازی کنه و این بسیار خوب زبردست تریپ جور شد هم برای اسرائیل که مثلا ایرانی خوب ما ده، هم برای امریکایی کسته خوب تریپ کسته جور شد که روس کسته اونجی ده، هم برای اوکراین کسته اونجی تریپ شد که مثلا اینجی خلاصه اگر یک بدنظمی کټه دمنی سوریه او زمان شد که فوج ایران هم بود منیزو کسته فوج روس هم بود دیگه ملکار چانس ملام شد که نار خوب ده بزینا خودون شد دو صورت کسته خود خور برو کسته برو بدر نمیتنست. پس برای ایرانیا کسته یک زمانی که مثلا کسته تو اونجی درو جنرالای تو کشته میشه، مثلا کسته افسرای تو کسته اونجی درو کشته میشه، یا لیدرشپ حزب الله کسته درو کشته میشه و تو رو ایر دیفنس سیستم تو درو برده نمیتنی یا فر مثال چیزا برده نمیتنی دیگه. اینجی که درو هم تو کشته میدی هم تو خود خود مینتین نمیتنی. کاست ریزی کسته بسیار زیاد کسته برای ایران هم بود، کسته برای روسا هم کسته زیاد بود. از خاطر ریزی که اوکراین را کسته چانس ملام شد که مثلا کسته خلاف روس کسته عمل کنه که ازی پیشم کسته شما وش کردین که مثلا کسته چند ویدیو کسته اوکراینیان کسته نشون ده که اونا کسته فوجی روس را کسته دمنی خود خاک سوریه کسته اونا کسته تارگت نه. خب دیگه اینه مثلا کسته از نقطه نگازی ایرانیا کسته اینجا ما باز از لحاظ نقطه روس که مثلا کسته دیگه یک ترشی که در میدان بودن برای روسا کسته چرکی اوکراین کسته دینوان یک کلان تریپ است. مثلا موتر که مثلا روسا سوویت یونین که بود مثلا کسته یا شوروی که در زبان فارسی که مومگی موتر که شوروی مثلا دمنی افغانستان آمد دیگه ملکار کسته چانس ملام شد که مثلا کسته روسار کسته دمنی ایران دمنی افغانستان بخشش باشه زیر تروی مجاهدین کسته خوب محکم ټپ کنه نه صرف فوجیش بکشه بلکه اقتصاد چر کسته فول درین کنه دیگه. این چی کسته اوکراین هم کسته اینا دینوان یک تریپ کسته برای روس کسته تو واقعا کسته هم است شما کسته وشنین نه صرف کسته
یک چند لک فوجی روسی که است کشته شده، چند لک که است فوج که است زخمی شده، یک گلوک جزایش رفتن، یک گلوک اسلحه‌اش که است رفتن، یک گلوک چیز رفتن. و طرف متو یوکراین هم که است در حسابی لکا که است تاوان دادن. لیکن این طرف که یوکراین رو درو سپلای کدری است دیگه منیزو که است که نیتو است یا آمریکا است دیگه منیز نه که است اونا خودش فوجش کشته خو نمیده، صرف که است پیسهش مور اسلحه‌اش که است مور. لیکن روس که است نه صرف اسلحه‌اش مور، پیسهش مور، اکانومیش که مثلا بلش پابندی زده، منیزو که است فوج که است کشته میشه دیگه. همزی خاطر اگر اموتر که یوکراین بود، اگر اموتر یک تریپ که است دمونی سوریه که است برای ایران و برای چیزا که وازم شد برای روس که است دیگه اینا که است مثلا که است اونایی که مخالفی روس و ایران است اونا خوب چانس میلام شد که ایرانیار که است اینجی خوب محکم ده، روسار که است خوب محکم ده. پس ای که مطلب مو میگرنی نه صرف فوج سوریه بغیر از که جنگ کنه تمام چیزار تاولی زی المحتوا نوز دهشتگرد گروه مگم HTS که است که موقعی تاول زی جهادیا تاول از نکنه و خودونش که است اوت شونه. مثلا نال که است شما وش کردن که فوج سوریه که است بغیر از که کشتش نه دیسپیر شده دیگالو فوجی خو ختم خو نشتنه، فوج خود جای خواسته بشک متونا اسلحه داشته، یونیفرم خور تا کردن بشک مثلا اسرائیل که است ایر دیفنس شده، جاز شده، تانک شده، اش چیزش دی. لیکن خود فوج که است تا هنوز که است زنده، خود فوج از بین نرفتن، خود فوج که است چیز است یکی سیش در عراق رفته، یکی سیش شاید روسا کش کرده برده، یکی سیش شاید ایرانیا که است کش کرده از غول که است برو برده. به هر حال اینچ که است روسا ثابت برو بدر میشه، ایرانیا که ثابت خود برو بدر کرده. فوج سوریه، فوج که حکومتی سوریه بود ثابت که است خود برو بدر کردن یا که است منی معاشره میشه. اینجی که اکسپوز کی اینجی که شدن اینج که است صرف جهادی است که در غول میدان است. پس دیوم که است کی است اونج که است ترکا است و کردا است. خب کردا که است امریکا که است سپورت نه، یا اسرائیل هم که است میخواد سپورت کنه، دروزی که است اسرائیل که است درو میخواد سپورت کنه. خب د اینج که است HTS را قد زو دیگه فوجی فری سیریان آرمی که است اونار درو ترکا که است مونه. خب اینج اکسپوز کی میشه، اینج اکسپوز ترکی میشه درو، اینج که است اکسپوز کردا میشه درو، اینج اکسپوز که است دروزیا که است میشه. پس اینال که است ویکیوم رکن شدن دیگه نال مستند که است شموی تر میتنن بوگین که اینال مستند که است روسا خود برو بدر کد، ایرانیا خود برو بدر کد، سوریه که است حکومت خود برو بدر کد دیگه نال اینج که است چانس میلاوم شه یک میدان که مستند که است اونار که است تو دی دیگه موتر که مستند که است تریپ منی افغانستان مستند یک خیال دیگه البته مو گفتن میتونه 100% باشه، لیکن چانس از خاطر ازی که منیزی ایرانیا بغیر از که جنگ فساد کنه خود نصف خود برو بدر کردن دیگه. بعد از او اکسپلینیشن چیرم که مو توغمنین ایرانیا که است ریلکس، حکومت ایران که است بقد گیچ کار نشته، فول ریلکس. مثلا شما د لیولی یوتیوبرایشی اونایی که رنگیز مور که است میشنه پیش کیمرا میشنه، نه د گو حکومت تعلق داره، نه د گو حزب تعلق داره، نه گو چیز تعلق داره. خب روی دور کیمرا میشنه دیگه کاست نیه دیگه و تو چرکی د اصل سورسی یا اصل منبع بنیادی معلومات خو حصہ نداره دیگه، صرف د بنیاد قیاس که است گپ میزنیم و صرف د بنیادی اندازه گپ میزنی دیگه. همزو خاطر اونا که است ورخطا میشه شما شاید بعضی ایرانیار که است وش کدن که مطلب یوتیوبر است یا فرم سال دوله سوشل میدیا کی گپ میزنه اونایی که واقعا که است کنکشن نداره قد اصل دبلی اصل معلومات اونا که است پینیک اونا که است ورخطا میشه، اونا که است سوخته است. لیکن حکومت ایران را اگر شما توخ کنین بالکل ریلکس است و حکومت ترکی را اگر شما توخ کنین بالکل ریلکس است، روسا را اگر شما توخ کنین بالکل کست ریلکس است. بشار صدقت خاندان چ کست برو بدر کردن دیگه نال کست اونار نه صرف اسایلم دادن مثلا کست پناهندگی دادن دال دروگه بی سیتیزنشیپ شرم کست درو میشه مگه نه کست برای روسا خدمت کرده دیگه. اینی ریلکس که روسا آرام استن ریلکس استن یا ایرانیا ریلکس استن یا ترکا ریلکس استن، این یک دیومنه علامت است که اینجا گو گبسته، اینجا گو گبسته که نادرو نمگه مردم را. پس اونو نگفتو از نکسته دیگه، اونو است که مطلب مو بیشن اکسپلین کنی دیگه، مو خو بنیادی معلومات نداره، واقعا مو خبر نیست که چیز است دیگه. مطلب در نظر از ما ایمای که نکسته میخواه که منیزی اسرائیل دست خو بیندخته، منیزی کسته امریکا کسته دست خو بیندخته و امریکا کسته منیزی شما خبر استن که ترامپ آلردی کسته
تاول خو حکومت تاول خو نگرفته، لیکن آلردی گفتن که مثلا این جنگ ازمونیه، امریکا که باید منیزی دیست کنند از مثلا نشانی نو که خود چم نشانی زیر میده که مثلا که امریکا هم که سرش خلاص میشه که اگر اینجا ایرانیای قصد بغیر جنگ فساد قصد قراری برو بدر میشه، روسا بغیر جنگ فساد برو بدر میشن، حکومت سوریه بغیر چیزا بدر میشه، این قصد جلدی بسیار ده تیزی تمام شد و اونا بسیار آرام هستن، بسیار ریلکس هستن. خورکس باشه میگم این تریپ هسته یا نیسته دیگه. همزه خاطر ناکسته ضرور قد احتیاط مورن، لیکن از یک لیول بعد اینا کسته احتیاط نمیتونه، اونا کسته مجبور میشه دیست خوب بندخته میتر که شما وشنن مثلا کسته اسرائیلی آمادن بمباری و چیزا خمونن دیگه اینا مثلا دیپند نه دیگه. اگر فر مثال کسته ایرانیا بیتنه که مثلا کسته در تروی HTS یا فر مثال در تروی دهشت کرده اینا قد اسرائیل اگر جنگ بندخته، اسرائیل مجبور میشه که مجبور میشه منیزی بندخته و او زمان که اسرائیل قد نه بیچسب مجبور شنه، امریکا مجبور اینتروین کنه. و دویم کسته ترکا درو کسته خودون چی هم دایرکت کسته هم درو تروی نازی فری سیرین آرمی درو خلاف کرده درو اکشن میگیره. امریکا تا یک حد رو میتونه خود رو استفاده بگیره، لیکن از یک حد بعد مجبور میشه که مطلب برای چیزی کرده کسته اینتروین کنه. اگر نکنه هم نقصانه، اگر اینتروین کنه هم کسته برایش کسته نقصانه. در هر دو سیناریو کسته. و سیوم فکتر کسته فکتری آیسیس است. اگر آیسیس کسته خود خور بیتن از دیلزی کسته خود خور برو بدر کنه و یک کٹا چیلنج کسته هم برای جهادیا جور کنه، هم برای کردا کسته جور کنه، هم برای ترکا کسته برای خود ایشو جور کنه، او زمان مجبور میشه امریکا کسته دمنیزی بای، او زمان کسته مجبور میشه ترکا منیزی بای، او زمان مجبور میشه اسرائیلیا کسته منیزی کسته پایخ بیندخته دیگه. نال دیپند مونه که مثلا کسته این سیچویشن کدام طرف مور. اگر حالاتی سوریه مثل لیبیا وری موشه، اگر حالاتی تر موشه که مختلف گروه ها کسته بال میشن در سر یک دیگه کسته زدو شروع میشه، ای زمان کسته ای کتا تریپ جور میشه برای کی کسته، برای امریکا کسته، برای اسرائیل کسته، برای نیتو کسته، چای که در صورت مهاجرین باشه، چای در صورت ازی که مطلب کسته دهشتگردا بای که مثلا او کسته اردن را تریت کنه، اسرائیل را کسته تریت کنه، ترکی را کسته تریت کنه دیگه. مثلا در هر صورت دیگه مثلا کسته کتا تریپ است. آیا واقعا ایتر اسرائیل آیا واقعا کسته روسا و ایرانیا و ترکا کسته ای جور کدن مشترکه کسته ای چیزا کدن حال دیگه مو خبر نیسته میتونه 100% غلط برسنه، لیکن قیاس از مو کسته حالاته که مو تو منی اینمی طرف کسته موره. شما چی سوچ کنین دماغ از شما کسته چطور میشه؟ آیا مطلب شما بعنوانے آزمائش ذهنی اگر شما بگین آیا شما گو آلترناتیو و گو اکسپلینیشن دیگه موری. خب آلترناتیو شی طرف میتونه شونه که تمام چیز خوب بوره، مثلا کسته کردا قد HTS کسته اینا کسته منیخ دگو مفاهمت بیرسه و منیزی کسته دروزی هم شامل شنه، علویه هم شامل شنه، یک حکومتی مشترکه یک دموکراتیک حکومت جور شنه که منیزو علویه و مسیحیه و دروزیه و سنی و عربی سنی دینچ کسته و کردا کسته و اقلیت های ترکی کسته اینا کسته تمامی زنه کسته منیخو هماهنگی کنن یا مثلا کسته یک مشترکه حکومت جور کنه که مفادی تمام ازی اقوام کسته منیزی باشه. در زو صورت هم کسته اگر ای ترام شونه که یک پیسفول شونه بس برای بازسازی برای ازی که مثلا تو ریکنسترکت کنی سوریه کسته او بسیار بسیار کتبیله تباکدو خاصانه بسیار بسیار کتبیله دیگه. مثلا که اسرائیل که مثلا ایر فورس شیر درو میزنه یا فر مثال نیوی شیر که زد یا چیزیش زد ایخ مزید منی دیسترکشن اضافه کده مثلا بیلی ریکنسترکشن ازیر خو بسیار زیاد. و سوریه او تر ملک است که شما خبرن اکثر علاقش کسته صحرایی است، توتال یک دریای فرات است که اورم کسته درو ترکی بلیش بند میزنه و چیزامونه دیگه. مزولی اعظم کسته مطلب زلیازی منابع طبیعیم کسته زیاد کسته نداره دیگه، لیکن یک خوبی سوریه ترسته که راه است مطلب کسته یک کوریدور است برای هر رنگ تجارت کسته دیگه. یک گونو مطلب خوبی کسته سوریه کسته داره دیگه. از علاوه لوکیشن چی دیگه سوریه و تر خاصه گو چیز نداره که مثلا کسته آفر کنه دنیا دیگه. اگر منی ازی باسازی ازی مای خب منی باسازی ازی کسته
هر ملکی که منیزی دیست خو بندخته بسیار کلو بیل کسته بریزی پیکنه دیگه اگر ایران کسته خود خو برو بدر کده، روس کسته خود خو برو بدر کده، در نظر از ما برای ریکنسترکشن چیز زردی پی نمشه کتا بیل را کسته اونا بچاونه، کتا کاس را کسته اونا بچاونه. باقی ممنه کوریدور والا کسته که بعض مردم ها کسته که مگه منیزی ایران بسیار کٹر نقصان کرده، از خاطر زی بسیار کٹر نقصان کرده، چرکی آلی رای کی کنکشن کی اینا داشت ده حزب الله کسته و از دیست میده. در نظر از ما کسته یک فهمی صحیح نیه. در نظر از ما وجهش چیز است؟ وجهش از خاطر ازی است که ایران کی قصدیر که مطلب اندر سانکشنز کی منده، مثلا کسته زیری سانکشنز کی منده، اونا یاد گرفته دمانی قچاقی کسته بسیار حکومت ایران کسته بسیار تیز شده. نه شما خبر هستن که تیل خور کی سودانه، شما شاید شنده باشین که اونا کسته تینکر خور کسته مبره جی پی اس شرکت خاموش منه که مثلا تو تریک نکنه و زور مبره دیگه نزدیک مالزیا کسته و نزدیک اندونزیا، خاص طور پر منیزی مالزیا کسته رول داره. نزدیک مالزیا که مورا اونج کسته دیگه کشتیای کونه کشتیایی که مطلب قزره د انشورنس چیزا نداره، اونا پالو د پالو اردو کشتی کسته استاده میشه تیل خور کسته منیزو کشتی هم اندخته بزو کشتی کسته تیل شرکت مورو سودان. یعنی مثلا د جایزی که کشتی دایرکتلی از منی بندر ایران کسته بوره د بندرای دیگه که مثلا دنیا رو بفهم مایر د غول سمندر کشتی تاول د منی دیگه کشتی هم اندخته بز دیگه کشتی کسته تیل شرکت مورو. خلاصه اصلا قاچاق شما شندین کسته د افریقا مبرو د یمن کسته فرست کلاس کسته درو تیرن دیگه یالی مثلا برای ایرانیا کسته تکنولوژی رسندو، اسلحه رسندو، آدم رسندو د حزب الله یا پیسه رسندو. د نظر از ما کسته گو ایجی شونی ایج مثلا یا چرکونا منی قچاقی کدن بسیار کسته تیز و خاص طور پر سوریه و ملک که ناامنی است، بدامنی است و منیزو کسته کرپشن کسته بسیار زیاد است و خرید و فروختی گروه ها کسته بسیار د قراری میشه. اونج خو کار بالکل آسان است در نظر از ما کسته. از خاطر ازی که رای قچاقی است، رای قچاقی تو هر چیز کسته تیر میتونه، خاص طور پر که او اگر تو ملک باشه دیگه این کسته در نظر از ما کسته بریز نکسته گو کٹای شو نمشالله کاست افکتیو از خاطر زو است که منیزو آدمایش معلوم دار نیه، بیسیس شکسته معلوم دار نیه، چیزاش کسته قچاقی است، چیزاش معلوم دار نیه، بس تو چطور رو کسته میزنی. اگر تو گور میگری هم کسته تو ریزه کسته دمونیش میگری مانم گم زدن همشه گرفتن همشه، لیکن او کسته اون نقصان نداره که تو بیس داشته باشی، بیسایت کسته یا فوجی چونیا داشته باشی که معلوم دار باشه، دفتر داشته باشی، آدما رفت آمد کنه، آدماش کسته معلوم دار باشه، اونا رو زدوشی بسیار آسان بود. لیکن این تر که تو قچاقی نی بزو کسته کارا خلا بری تو آسان تر میشه، بهترتر الله میشه. خب دوستا کسته ما برای مردم سوریه کسته از لحاظ انسانی کسته جذبه خرسگالینی دیگه مثلا مو کسته صرف یک آرزوی عظیمونه که بعد از این جنگی که از 2011 یک ملکی که تا 2024 که مثلا اینا منی خود جنگ و فساد که شدن، یک ملک 13 سال منیزو کسته لاکا آدم مردن، شارع کسته تباه شدن دیگه. منیزو دیگه شما اندازه زده میتونی که چقدر یتیم باشه و چقدر بیوه باشه و چقدر مهاجرایی که برو بدرشتن چقدر میسیوز شدن. چایی که منی لبنان بودن، چایی که منی اردن رفتن یا چایی که منی ترکیه رفتن دیگه. شما هم خبر هستین که عربای شروع کی مطلب خاص طور پر سوریه که مثلا کسته چیزاش داد منی زو عربایی که منی خلیج میشنه، خلیجی عربای گلف والا کسته، عربایی که منی قطر هستن، منی متحده عربی امارات هستن، منی سعودی عرب هستن دیگه، منی بحرین هستن دیگه، منی کویت هستن. اینا شما خبر هستن که چقدر میسیوز کردن مهاجرای چیزار کسته سوریه، خاص طور پر دختروی نوجوانی سوریه را کسته که اونا کسته مجبور بودن دمانی غربت بودن، منی مهاجرت بودن، نداشتن بسیار دمانی خیمه هم شدن، بسیار بدالی بسیار زیاد دختروی از نکسته میسیوز شدن. شما خبر هستن چرکی عربا اونا پیسه داشتن دیگه. وال ما زیاد بریزی واز نمونم، لیکن شما خبر هستن که نه صرف در صورت کشته و در صورت زخمی و در صورت یتیم و در صورت بیوه و مهاجرای از نکسته بسیار که خانه خود دست دادن بسیار دیگه. این مستن کستم زو خاطر مو برای مردم سوریه چای که زر قوم زر مذهب است، صرف هم قضا آرزو میتونه که مثلا ملک از ناکسته امن امان شونه دیگه، ناکسته یک زندگی مثلا کسته آرامتر داشته باشن بعد از 13-14 سال جنگ. لیکن بدقسمتی شواهد میدانی که است خلاف ازی است. شواهد میدانی است که کسم کس دغه مردم سوریه نیستن، چای که اونای چای که ترکی باشه، چای که ایران باشه، چای که اسرائیل باشه، چای که امریکا باشه، چای که یوروپ باشن،
چای که اردون باشن، چای که ربا باشن، تمام شی مثلا که کس دغمی مردم سوریه که انجینی هستن که کتک گیم جیوپالیتیکس که میچله و در نظر از ما با وجود از که ما آرزونی مثلا که بختی سوریه که تبالی خوب نشده، در نظر از ما که اونا روزایی شاید بدتر که بینگن. مثلا ما امید نم که مطبی قبر که ما 100% که غلط باشه، ما آرزوی بهتری که برای مردم سوریه منم، لیکن شواهد در نشون میده که تا هنوز بدبختی های مردم سوریه که مطبی تر بگی که تازه میخواید کلایمکس که بیرسه. خب دیگه دوستا تایم شما که ضایع نمونم، شما مطلب بعنوانے آزمائش ذهنی که توق کنین که گلوک تجزیه کی گوش کردین نرم که بلیشی شما که سوچ کن شما چیز مگن شما که گو alternate explanation درین شما که ایر خو مطلب وقتی فیصله نه که مثلا این چیزر که ما میگی چی قصد دقیقت میرسه میتن مو 100% غلبه، لیکن آیا شما گو alternate درین explanation درین شما وضاحت درین در نظر شما درو چیکار شد، مطلب چرا حکومت سوریه چپشت از این بات که چیکار میشه، شما مطلب چی سوچ کنین. ما خوشحال میشم اگر مثلا که شما که نظریات از خود یا مفروضه های خود از خود در صورت آدیو، در صورت ویدیو، در صورت تکست که دست ما بیرسن، ما که کلو خوشحال میشم. یک جهان تشکر.